سلام، امیدوارم حالتون خوب بوده باشه. ما تا الان طی خوندن کتاب Fundamentals of Database Systems، مبانی سیستم های پایگاه های داده، یاد گرفتیم که چه شکلی یک دیتابیس رو به صورت کانسپچوال، به صورت مفهومی طراحی کنیم با انتیتی ها و ریلیشنشیپ ها، و بعدش یاد گرفتیم که چه شکلی اینها رو دیتابیس ها رو تو مدل ریلیشنال طراحی کنیم و چه شکلی ازشون از این طراحی که کردیم داخل SQL استفاده کنیم و کوئری های SQL رو یاد گرفتیم. توی این چپتر که چپتر 9 کتابه، قراره یاد بگیریم چه شکلی اون دیتابیس کانسپچوال و ER یا EERی که اول طراحی کردیم رو چه شکلی باید به اون ریلیشنال دیتابیسی که بعدتر یاد گرفتیم تبدیل کنیم، که به این کار میگن ریلیشنال دیتا مپینگ. نه، میگن دیتا مدل مپینگ. بالاخره مپینگ. قرار اول از همون مدل کامپانی که اول داشتیم استفاده کنیم، همون که مثالی کتاب بود و تعریفش کردیم و طراحیش کردیم مرحله به مرحله با کتاب، و قرار همین طراحی ERی که ازش داشتیم رو تبدیل کنیم به این مدل ریلیشنال. این طراحی در حالت عادی 7 مرحله داره، ولی خب اگر که بخوایم EER ها هم در نظر بگیریم 2 مرحله دیگه بهش اضافه میشه و در نتیجه میشه مجموعاً 9 مرحله، که این 9 مرحله رو قرار داخل چپتر 9 دونه به دونه با هم بررسی کنیم. مرحله اول مپ کردن انتیتی تایپ های سادم، یعنی انتیتی تایپ های اصلی که ویک نیستن یا استرانگ انتیتی ها. توی این مرحله هر کدوم از انتیتی ها رو به یک ریلیشن تبدیل می‌کنیم با اتریبیوت های سادهش، و اگر اتریبیوت کامپوزیتی داشت اجزای ساده اون رو در نظر می‌گیریم. مثلا توی اون طراحی اولیه نیم یه اتریبیوت کامپوزیت بود که اف نیم، مینیت و لاست نیم داشتش، و اینها رو جدا می‌کنیم و اجزای ساده این جدای اینها رو به صورت ساده یکی از چیزامون در نظر می‌گیریم، اتریبیوت هامون در نظر می‌گیریم. مثل اینجا یکی از کلیدها رو به عنوان پرایمری کی در نظر می‌گیریم که حالا توی این مثال‌ها یه دونه کلید داشتش، ولی خب اگر بیشتر از یه دونه کلید داشت اونا رو هم باید یونیک در نظر می‌گرفتیم و یکیشون رو به عنوان پرایمری کی در نظر می‌گرفتیم. به این ریلیشن حاصل از این روش که انتیتی رو تبدیل مپ کردیم به ریلیشن میگن انتیتی ریلیشن. اگه یه اتریبیوت کامپوزیتی خودش کلید بودش، کلید اصلی بودش، ترکیبش به عنوان کلید در نظر گرفته میشه دیگه. مثلا اینجا اف نیم، این مینیت و ال نیم همشون با هم به عنوان کلید در نظر گرفته میشن. بعد از این میریم سراغ مپ کردن ویک انتیتی ها. اگر هم ویک انتیتی داشتیم که خودش وابسته به یک ویک انتیتی دیگه بود، اونی که اول میاد و اول مپ میکنیم که اون بعدی که وابسته به اینه در واقع فورین کیش درست باشه و به یه چیزی که وجود داره اشاره کنه دیگه قاعدتاً. الان توی این مثال این کلید ترکیبیه. قبلا توضیح دادم که چجوری این کلید ترکیبی کار میکنه که همه ترکیبات اینها باید منحصر به فرد باشه. ما میگیم مثلا نیم تکراری داشته باشیم ولی ترکیبش با SSN باید کلید اصلیمون باشه. مرحله سوم مپ کردن ریلیشنشیپ های 1 به 1 باینریه، یعنی بین دو تا تیبل یه ارتباط 1 به 1 که 3 تا روش داره. روش اول اینه که از فورین کی استفاده کنیم. یعنی چی؟ یعنی اینکه مثلا ما 2 تا تیبل داریم که توی خود مثالمون دیپارتمنت و منیجرش بود اگر یادتون باشه. بذارید بریم روش نشون بدم. دیپارتمنت و ایمپلوی یه ریلیشن 1 به 1 داره که دیپارتمنت حالا توش توتاله و مربوط به منیجر این دیپارتمنت هست. توی این روش اول برای اینکه اینو نشون بدیم ما میتونیم یه مثلا اتریبیوتی به یکیشون اضافه کنیم که این اتریبیوت اشاره کنه به دیگری، که توی این جور مواقع بهتره اون اتریبیوتی که اضافه میکنیم به اون تیبلی باشه که عضویت توتال داره. مثلا اینجا دپارتمنت عضویت توتال داره، پس بهتره که مثلا تو دپارتمنت یه اتریبیوت منیجر اضافه کنیم که اشاره کنه به کارمندی که مدیرشه. تو مثال هم همین کارو میکنیم دیگه، کوشش، دیپارتمنت، ایناش. یه منیجر SSN اضافه کرده که اشاره میکنه به کارمندها. روش دوم مرج ریلیشن اپروچه که این کاری که میکنه اینه که اون دوتا تیبلی که داریم رو به هم میچسبونه.
و بهتر در صورتی استفاده بشه که توتال باشه این ریلیشنشیپ. یعنی چی؟ یعنی اینکه مثلا هر کارمند ما فقط یک پروژه داره و هر پروژه فقط به یک کارمند، حتما به یک کارمندی لینک شده. اینجوری مثلا میتونیم، البته ایده خوبی نیستش کلا مثلا، ولی خب مثلا بهتری داره به ذهنم نمیاد، اون کارمند رو به همراه پروژهش با هم توی دیتابیس ذخیره کنیم و یک تیبل ریلیشنی داشته باشیم که شامل کارمند و پروژه با هم باشه. مثلا می‌ذاریم employee project و این در صورتی قابل اعماله که اینا جفتشون توتال باشه عضویتشون، وگرنه اگه کلمه نال ولیو میگیریم. روش سوم cross reference or relationship relation approach. یه اسم خیلی ریلیشنی داره. توی این روش یک ریلیشن جدید ایجاد میکنیم برای اون ریلیشنشیپ و این ریلیشن اتریبیوتاش میشه شامل کلیدهایی که اشاره میکنن به اون دوتا ریلیشنی که اینا رو به هم وصل کرده و حالا اتریبیوت اضافه داشته باشه ریلیشنشیپ به همون اضافه میشه دیگه. اگه نداشته باشه معمولا مثلا به عنوان اتریبیوت به یکی از این انتیتی ها اضافه میشه، چون که باینری 1 به 1 و کلا توی این ریلیشنشیپ های 1 به 1 هم پیشنهاد نمیشه، چون که توی ریلیشنشیپ های MBN استفاده میشه. یه تیبل کلا اضافه میکنه، تعداد جوینا رو بیشتر میکنه، درگیری های بیشتر ایجاد میکنه، برای همین بهتره که کلا اینجا استفاده نشه، ولی بهش لوکاپ تیبل میگن یا ریلیشنشیپ ریلیشن. بعدش میریم سراغ ریلیشنشیپ های 1 به n باینری. دو تا روش داریم. یکی روش فورنکیه که توی این مورد بهتره اون کسی اشاره کنه به دیگری که سمت n. مثلا توی این مثال ها کارمندهایی که برای دپارتمان کار میکنن، کارمند سمت n و بهتره که به کارمند اضافه کنیم یه اتریبیوتی که اشاره میکنه به دپارتمنت. چون که خب ما اگه بخوایم از این ور یه اتریبیوت اضافه کنیم که اشاره کنه به اون ور، باید یه اتریبیوتی باشه که یک کالمه ولیو میگیره. مثلا تو هر دپارتمان چندین کارمند کار میکنن و خب این درست نیست اصلا. ولی از اون طرف یه اتریبیوت اضافه میکنیم هر کارمند رو مشخص میکنه کجا کار میکنه. روش دومش هم دوباره همون ریلیشنشیپ ریلیشن میشه که حالا دوباره تو مرحله 5 خیلی دقیق تر توضیح میدیم با مثال. برای ریلیشنشیپ های باینری m به n. توی این ریلیشنشیپ های m به n اتریبیوت که نمیتونیم اضافه کنیم، همونطور که گفتم مثلا اگه به دیپارتمان اضافه میکردیم کارمند و یه کالمه مثلا مقدار میگرفت هر کدوم تاپلش، توی ریلیشنشیپ های m به n هم همینطوری میشه. پس بهترین کار برای اینا اینه که یک تیبل جدید اضافه کنیم. این تیبل جدید شامل کلید هر جفتشون باشه. مثلا works on برای کارمندها و پروژه ها بود دیگه، هر کارمند رو چند پروژه کار میکرد، هر پروژه چند کارمند روش کار میکردن. پس برای این یک تیبل جدید میزنه، کلید کارمند و کلید پروژه رو میگیره و ترکیب این دوتا میشه کلید این تیبل و این سطح works on هم به همین اضافه میکنه. تو مثالمون works on کجا بود؟ اینجا بود. این ریلیشنشیپ خودش یک اتریبیوت hours داشت، این hours به این ریلیشنشیپ جدید اضافه میشه. ولی مثلا توی 1 به 1 دیپارتمان و ایمپلویی که منیج داشت، منیج استارت دیت داشت، اون رو به همون دپارتمانی اضافه کرد که منیجر اسسن رو بهش اضافه کرد. در مرحله 6 میریم سراغ اتریبیوت های مولتی ولیود، اتریبیوت هایی که چند تا مقدار میگرفتن که تو مثالمون لوکیشن دیپارتمان ها میتونست چند تا مقدار بگیره. برای اینا یه ریلیشن جدید ایجاد میکنیم و این ریلیشن جدید 2 تا کلید میگیره. در واقع کلید اصلیش میشه ترکیب 2 تا کلید که یکیش مقدار خود اون اتریبیوته و یکی دیگه کلیدیه که اشاره میکنه به اون تیبل اصلی که این به اون تعلق داره. مرحله 7 ریلیشنشیپ هایی که بیشتر از 2 تا تیبل داخلشون شرکت دارن که دوباره مثل همون m به n ها باشون برخورد میکنیم. یک تیبلی ایجاد میکنیم که اشاره میکنه به کلید تک تک ریلیشن هایی که توی این ریلیشنشیپ شرکت داشتن و حالا اگر اتریبیوتی داشته باشن بهش اضافه میکنیم. توی این جدول هم خلاصه داریم از تعاریف که توی مدل ER چی بهشون میگیم، تو مدل ریلیشنال چی بهشون میگیم. توی مدل ER entity type رو داشتیم که گفتیم توی ریلیشنال مدل بهش میگیم entity relation. توی ER 1 به 1 یا 1 به n ریلیشنشیپ تایپ داشتیم
توی ریلیشنال مدل فورین کی اضافه میکنیم یا ریلیشنشیپ ریلیشن که گفتیم برای اینا زیاد پیشنهاد نمیشه. برای ریلیشنشیپ M به N ریلیشنشیپ ریلیشنی داشتیم با 2 تا فورین کی. برای بیشتر از 2 تا، برای اونی که باینری نبود و بیشتر از 2 تا ریلیشن داخلش شرکت میکرد با N تا فورین کی. توی مدل ER گفتیم سیمپل اتریبیوت ها توی ریلیشنال مدل تبدیل میشن به اتریبیوت. کامپوزیت ها میشه مجموعه ای از اتریبیوت ها. مولتی ولیود اتریبیوت ها تبدیل میشن به ریلیشن هایی با فورین کی و ولیو ست هایی که داشتیم میشه دامنه توی این جدید ها. توی این تعریف ریلیشنال مدل جدید که تبدیل میکنیم. کی اتریبیوت هم تبدیل میشه به پرایمری کی. یه نکته دیگه هم که تو کتاب بهش اشاره شده اینه که برای ریلیشنشیپ های 1 به 1 یا 1 به n که از طریق فورین کی درستشون میکنیم معمولا که نه کلا یه دونه جوین نیاز میشه که اینا رو به هم پیوند بدیم وقتی که بهشون نیاز داریم. ولی برای m به n 2 تا جوین نیاز میشه و برای انری هر چقدر که تعداد ریلیشن ها بیشتر بشه دقیقا به همون اندازه n جوین نیاز میشه تا بتونیم این ارتباط اینا رو برقرار کنیم و از دیتاشون با هم استفاده کنیم. برای مپ کردن اسپشیالایزیشن و جنرالایزیشن یه مرحله دیگه اضافه میکنیم که حالا برای اینکه آپشن هایی که برای این مرحله داریم چند تا روش مختلف رو میتونیم انتخاب کنیم چند تا تعریف اولی ما داریم. میگیم که سوپر کلاس ما اسمش سیه که اتریبیوت هایی داره که یکی از این اتریبیوت ها که کی باشه کلید اصلیش پرایمری کیشه و خب این سی که سوپر کلاس ماه ام تا هم ساب کلاس داره S1 تا SM. گزینه اولمون اینه که چندین ریلیشن بسازیم، یه دونه برای سوپر کلاس و برای هر ساب کلاس هم یه دونه بسازیم. توی اینجا تعریفی که میکنیم اینه که میگیم سوپر کلاسمون مثلا اسمشو میذاریم L که یک سری اتریبیوت داره با کلید اصلی K. هر کدوم از ساب کلاس همون هم تعریف میکنیم، اسمش هم مثلا میذاریم LI که I از 1 تا M، یعنی هر کدوم از ساب کلاس هم یه دونه ریلیشن میخوایم براش تعریف کنیم که اتریبیوت هر کدوم از این LI ها میشه اجتماع اتریبیوت K کلید اصلی که مربوط بهش میشه با اتریبیوت هایی که حالا اون SI زیر مجموعه داره که خب کلید اصلی اونها هم میشه K. این تعریف ریاضیش بود که حالا سعی کردم براتون خلاصه وار بگم ولی رو تصویر فکر کنم خیلی ساده تر باشه. ما یه ریلیشن برای تیبل سوپر کلاسمون تعریف میکنیم، ساب کلاس هم هر کدوم رو تعریف میکنیم یه ریلیشن براشون و کلید اصلی همه اینا میشه SSN که حالا توی ساب کلاس ها این SSN اشاره میکنه به SSN خود سوپر کلاس و حالا هر کدومشون اتریبیوت خاص خودشون رو هم دارن. گزینه دوممون multiple relations subclass relations only. توی این یکی دومین گزینمون فقط برای ساب کلاس ها هر کدوم از ساب کلاس ها یک ریلیشن میسازیم ولی برای سوپر کلاسمون ریلیشن نمیسازیم. یعنی که هر ساب کلاس LI که داریم از 1 تا M اتریبیوت های خودشو داره، اجتماعش با همه اتریبیوت های سوپر کلاس اصلیمون که کلیدش هم میشه کی قاعدتا. الان توی مثال کار و تراک هر کدوم وهیکل آیدی خودشون رو دارن، لایسنس پلیت نامبر پرایس این دوتا برای سوپر کلاسشون رو در واقع وقتی مشترکه و این دوتا مربوط به ساب کلاس، این دوتای دومی آخری توی ریلیشن ها شد. این روش در صورتی پیشنهاد میشه که ساب کلاس های ما توتال باشن، یعنی اون اسپشیالایزیشنی که داشتیم توتال بوده باشه، چون اگر توتال نبوده باشه یعنی اینکه تاپلی ممکنه وجود داشته باشه، انتیتی ممکنه وجود داشته باشه که توی سوپر کلاس بوده ولی توی ساب کلاس ها نبوده که در اون صورت اون انتیتی به هیچ کدوم اینا تعلق نمیگیره و خب اون موقع ما نمیتونیم سیوش کنیم. پس اگر که توتال نباشه نباید از این روش استفاده کنیم، از روش قبلی بهتر استفاده کنیم. و یک نکته دیگه ای که هستش اینه که بهتر وقتی استفاده بشه که این اسپشیالایزیشن ما دیسجوینت باشه. اگر اوورلپینگ باشه
ممکنه انتیتی داشته باشیم که تو 2 تا ریلیشن تکرار بشه. یعنی یه چیزی داشته باشیم که هم تو کار باشه هم تو تراک باشه. خب و این داپلیکیشنه چیز جالبی نیستش و بهتر که نباشه. روش 8م single relation with one type attribute. میگه که ما یک ریلیشنی داریم که اتریبیوت های این میشه اجتماع اتریبیوت های سوپر کلاسمون و اتریبیوت های تک تک ساب کلاس هم. و من چرا این جلو هم و یک اتریبیوت تی تایپ که حالا کلید ازش هم همون کی میشه. توی این مورد که حالا مثلا مثالش همون اینطوری بوده، ما اتریبیوت های مربوط به هر کدوم از ساب کلاس ها رو میذاریم. مثلا تایپینگ اسپید فکر کنم برای چی بود؟ سکرتری بود، تکنسین گرید داشت، انجینیر تایپ داشت. اینها اتریبیوت ها رو هم اضافه میکنیم به همون یه دونه ریلیشنی که داریم و یک گزینه جاب تایپ اضافه میکنیم که این مشخص میکنه این کارمند ما چه شغلی داره. این روش برای دیسجوینت ها عمل میکنه و نال ولیو های زیاد تولید میکنه. مثلا اگر کارمندی باشه که تو هیچ کدوم این 3 دسته نباشه، این 3 تا نال میگیره. اگر که تو یکیشون باشه فقط یکیشون مقدار میگیره دیگه، 2 تا دیگه در هر صورت نال میگیره و اینجوری نال ولیو های زیادی تولید میشه. روش 4م single relation with multiple type attributes. ما دوباره همون کار قبلی رو میکنیم ولی به جای اینکه یه دونه تایپ اتریبیوت تعریف کنیم چند تا تایپ اتریبیوت تعریف میکنیم و اینا مقدار بولین میگیرن دیگه. مثل گزینه قبلی مثلا میتونستن هر چیزی بگن، مثلا مشخص کنیم یک مهندس، 2 منشیه، ولی اینجا بولین میگیرن. و خب گفتیم تو گزینه قبلی اگه که اوورلپینگ باشن نمیشه استفادهشون کرد دیگه، چون جاب تایپ ما فقط یه دونه میتونستیم تعریف کنیم. ولی اینجا که مثلا این تایپ ها رو اینجا با ام فلگ، پی فلگ چیز کرده، مشخص کرده، با این فلگ ها مشخص کرده و اگر که اوورلپینگ باشه هم میتونیم ازش استفاده کنیم دیگه. میشه جفتش ترو باشه، یک انتیتی تو به جفت این ساب کلاس ها تعلق داشته باشه، بعد جفتش ترو میشه و هر جفتشون هم مقدارهای مربوط به خودشون رو میگیرن. برای مپ کردن یونین تایپ ها هم میتونیم یه مرحله دیگه اضافه کنیم، مرحله 9. برای اینکه یونین تایپ ها رو مپ کنیم، اگر که کلید اصلی اینها از یک جنس باشه، مثل همین مورد ویکل، میتونیم یک ریلیشن جدید بسازیم و این کلید ویکل رو استفاده کنیم و به همه اینا مثلا فورنکی داشته باشم بهش که اینا کار و تراک فورنکی اشاره میکنن به ویکل، که بعدش هم مثلا به این ریلیشنی که نتیجه این اجتماعه میشه یه دونه اتریبیوت تایپ هم اضافه کرد که مشخص کنیم اون انتیتی که اینجا شرکت داشته و لایسنس پلیت نامبر گرفته و این آیدی بهش اشاره میکنه کار بوده یا تراک بوده. اگر که آیدی پرایمری کی اینها از یک جنس نبود، ما میتونیم یک کلیدی از یک جنس مشخص بهشون اضافه کنیم که مثلا اینجا SSN، B name و C name نام بانک، نام کامپانی و شماره ملی شخص، اینا از یک جنس نیستن، پس خودمون یک اونر آیدی بهش اضافه میکنیم و اجتماع رو برای اجتماع گرفتنمون به این اونر آیدی اشاره میکنیم و کلید این ریلیشن اجتماع در نظر گرفته میشه. این چپتر نسبت به چند تا چپتر قبلی که خوندیم کوتاه‌تر از همه بود و یه جورایی برای من که استراحت حساب میشد. امیدوارم که براتون کمک کننده بوده باشه، چون که مطالبی که یا توش خوندیم با اینکه کوتاه بود چیزای مهم و کاربردی بودش. اگر که خوشتون اومد از این ویدیو و میخواستید که این مجموعه رو دنبال کنید، ممنون میشم که لایک کنید و به هر طریقی که خواستید میتونید پلیلیست رو سیو کنید تا ویدیوهای بعدی رو ببینید و حتی ویدیوهای قبلی ببینید اگه ندیدید. خیلی ممنونم و خداحافظ.